سلام به شما دوستداران سلامتی. امروز میخوایم با هم راز یک گیاه خیلی آشنا رو کشف کنیم. گیاهی که شاید هر روز از کنارش رد میشیم اما نمیدونیم چه قدرت درمانی فوق‌العاده‌ای رو توی خودش پنهان کرده. آماده اید تا با یه درمان طبیعی برای خیلی از مشکلات روزمرمون آشنا بشیم؟ این سوال چقدر برای خیلی از ما آشناست، درسته؟ اون حس سنگینی و نفخ بعد از غذا که انگار تمام انرژی آدم رو میگیره و نمیذاره از روزمون لذت ببریم. یه حس واقعا ناخوشایند که میتونه کل حال و هوای آدم رو عوض کنه. و اینم یه چالش همیشگی دیگه، مخصوصا برای خانوم‌ها. اینکه یه راهی پیدا کنیم که هم طبیعی باشه، هم عوارض داروهای شیمیایی رو نداشته باشه و هم واقعا جواب بده. خب این همیشه یکی از بزرگترین دغدغه‌های ماست. بله، جواب شاید خیلی ساده‌تر و در دسترس‌تر از چیزی باشه که فکرش رو می‌کنیم. یه نوشیدنی سنتی و خوش عطر که قرن‌هاست برای سلامتی ازش استفاده میشه. حالا اگه این موضوع براتون جالب شده و دوست دارین بیشتر بدونین، یه پیشنهاد عالی براتون دارم. حتما یه سر به وبسایت عطاری بوعلی بزنید. اونا مشاوره رایگان طب سنتی هم دارن که میتونه خیلی کمکتون کنه تا بهترین راه حل طبیعی رو برای خودتون پیدا کنید. خب، حالا بیاین یکم دقیق تر بشیم. اصلا این عرق رازیانه که میگیم چی هست و از کجا میاد؟ بیایید با همین اکسیر سنتی رو بهتر بشناسیم. خیلی ساده است در واقع. این مایع شفاف و خوشبو عصاره خالص دانه‌های گیاه رازیانه است که با یه روش کاملا سنتی به اسم تقطیر با آب به دست میاد. اینجوری تمام خواص شگفت‌انگیز گیاه سالم و دست نخورده باقی میمونه. توی طب سنتی میگن هر ماده‌ای یه طبعی داره. طبع عرق رازیانه هم گرم و خشکه. حالا این یعنی چی؟ فکر کنین مثل یه بخاری طبیعی برای بدن عمل میکنه. این گرما کمک میکنه تا با سردی و رطوبت اضافی توی بدن مقابله بشه. همون سردی و رطوبتی که خیلی وقتا باعث مشکلات گوارشی و حس بیحالی و کسالت میشه. ولی فقط حرف طب سنتی نیستا، علم جدید هم اومده و قدرت رازیانه رو تایید کرده. این قدرت از چند تا ترکیب کلیدی میاد. مثلا یه ماده‌ای داره به اسم آنتول که کارش دقیقاً آروم کردن سیستم گوارشه. فنکون با التهاب مبارزه میکنه و ترکیبات دیگه‌ای مثل استراگول و لیمونن هم مثل یه تیم پاکسازی بدن رو از درون تمیز میکنن و از سلول‌ها محافظت میکنن. خب، حالا میرسیم به قسمت هیجان انگیز ماجرا. ببینیم این ترکیبات در عمل چطور به بدن ما کمک میکنن. آماده این تا با خواص فوق‌العاده این نوشیدنی ساده آشنا بشید؟ معروفترین و اولین خاصیتی که همه از رازیانه سراغ دارن، تأثیر بی‌نظیرش روی سیستم گوارشه. یعنی دقیقاً همون جایی که ریشه خیلی از مشکلات سلامتی ماست. این کمک مرحله به مرحله است. اول از همه اون حس نفخ و دلپیچه رو خیلی سریع آروم میکنه. بعدش میره سراغ مشکلات جدیتری مثل سندرم روده تحریک پذیر و علائمش رو بهتر میکنه. از طرفی مثل یه محافظ از دستگاه گوارش ما مراقبت میکنه و به لطف فیبری که داره به حرکت منظم روده ها و رفع یبوست هم کمک بزرگی میکنه. و اما میرسیم به یکی از مهمترین خواص رازیانه که اون رو تبدیل کرده به یه دوست واقعی و یه متحد طبیعی برای خانوم‌ها. راز این خاصیت توی ترکیباتیه که خیلی شبیه به هورمون استروژن توی بدن ما عمل میکنن. این ویژگی باعث میشه هورمونا به طور طبیعی تنظیم بشن. نتیجهش چیه؟ دردهای شدید قاعدگی به شکل چشمگیری کم میشن. و حتی توی دوران یائسگی علائم ناخوشایندی مثل گرگرفتگی و نوسانات خلقی رو هم آروم میکنه. ولی صبر کنین، هنوز تموم نشده. فوایدش خیلی بیشتر از این حرفاست. این نوشیدنی سیستم ایمنی شما رو با ویتامین‌های C و B تقویت میکنه، با التهاب مثلا توی مفاصل مبارزه میکنه، مثل یه آنتی اکسیدان قوی از سلول هاتون محافظت میکنه، به تنظیم فشار خون کمک میکنه و حتی به خاطر خاصیت ضد باکتریایی که داره، یه درمان خانگی عالی برای گلو درده. البته یه نکته خیلی مهم اینه که برای اینکه از همه این خوبیاش بهره مند بشیم، کیفیت و خالص بودن عرق رازیانه حرف اول رو میزنه. اگه دنبال یه محصول مطمئن میگردین، محصولات عطاری بوعلی به عنوان یه منبع معتبر واقعا امتحان خودشون رو پس دادن و ارزشش رو داره که یه نگاهی بهشون بندازید.
خب، حالا که این همه چیزای خوب در موردش فهمیدیم، سوال اصلی اینه: چطوری باید مصرفش کنیم که بهترین نتیجه رو بگیریم؟ نکته کلیدی مقدار مصرفشه که خیلی هم ساده است. روزی 1 تا 2 فنجان. به همین راحتی. بهترین وقتم بین وعده‌های غذایی یا شب‌ها قبل از خوابه. اینجوری هم به هضم بهتر کمک میکنه و هم به یه خواب آروم. اما قبل از اینکه مصرفش رو شروع کنین، یه چند تا نکته خیلی خیلی مهم هست که باید بدونین تا مطمئن بشین این نوشیدنی برای شما کاملاً بی‌خطره. پس این قسمت رو با دقت گوش کنین. این جدول خیلی خوب نشون میده که چه گروه‌هایی باید قبل از مصرف حتما با پزشکشون مشورت کنن. مثلا خانمای باردار و شیرده به خاطر اثرات هورمونیش بهتر مصرف نکنن، یا کسایی که داروهای خاصی مثل داروهای دیابت یا قلب استفاده میکنن و یا به گیاهانی مثل کرفس، هویج و جعفری حساسیت دارن هم باید خیلی مراقب باشن. خب در نهایت بیایم به این فکر کنیم که این درمان طبیعی چطور میتونه یه شروع جدید برای سلامتی ما باشه. این فقط یه نوشیدنی ساده نیست، یه قدمه به سمت یه زندگی سالمتر و بهتر. یک جمله قشنگی هست که میگه هر قطره حاوی عصاره‌ای از طبیعت است که با نهایت دقت و احترام به سلامتی شما تهیه شده. این جمله واقعاً عمق ماجرا رو نشون میده. وقتی از یه محصول طبیعی و با کیفیت استفاده می‌کنیم، در واقع داریم به طبیعت و به بدن خودمون احترام می‌ذاریم. حالا سوال اینه، شما آماده این که این هدیه بی‌نظیر طبیعت رو به زندگیتون دعوت کنین و تفاوت رو واقعاً توی حال خوبتون حس کنین؟ اگه جوابتون مثبته، پس دیگه منتظر چی هستین؟ همین امروز سفر سلامتیتون رو شروع کنین. میتونین به وبسایت عطاری بوعلی سر بزنین، هم برای خرید محصول با کیفیت و هم برای استفاده از فرصت مشاوره رایگانشون. امیدوارم همیشه تنتون سالم و دلتون شاد باشه.